با درود فراوان بر شما دوستان عزیز. من امیرنزو اومدم بعد از 3 سال با یک ویدیوی دیگه با بازی PS 2024 PS موبایل بین تیم‌های آرژانتین و پرتغال. و اگر منو نمیشناسید، من اینم. این منم، یه پسری که در دوران کرونا تو اوج خونه نشینی نشسته بود، بعد کاری که عاشقش بود انجام میداد، ویدیو میگرفت، ضبط میکرد و میذاشت. و حالا درسته بازی خیلی ویدیوی نمیتونست به اون چندان بگیره، چون نه ادیتی به اون صورت بلد بود نه چیز دیگه ای، فقط میذاشت، اصلا هیچ بلد نبود. و کاری که هنوزم عاشقشم، میخوام ادامهش بدم. ولی اینجا زمانی بود که این اولین ویدیوهای من بودن. اولیش این یک راز خفن ترسناک GTA بود. اومدم به من کمک کنید که من برم بالا. این 98 دنبال کننده دارم از قبل. آخرین ویدیو مال 3 سال پیشه. آخرین که نه، اولین ویدیو اشتباه شد. آخرینش مال تقریبا 2 سال و 10 ماه پیش، 11 ماه پیش. ایناه. خوش اومدید به این ویدیو و بریم بین دو اسطوره زیبا بازی این دو رو ببینیم. خولیان آلوارز شروع میکنه، دیپال پاس میده به رومرو واسه مولینا میده واسه انزو فرناندز. خود لیونل مسی حرکت میکنه، تو برمیگردونه، برونو فرناندز توپو میگیره، میده به پپه. اینجا هم پپه میده به برناردو سیلوا. برونو فرناندز توپو ازش میگیرن، خطا به نفع آرژانتین. جون تو از یه دیپول توپو میگیره، میده به مولینو. دیماریا، خود دیماریا پاس میده به این، میرینه تو بازیمان قشنگ. مثلا رید رافالیو بازیکن تکنیکی لیونل مسی پاس میده به انزو فرناندز. خولیان آلوارز پاس میده لیونل مسی خدا اردوش کنن. نمیشه جون تو، نمیشه. رافالیو و بازیکن تکنیکی و 2 بار گفتم مهمم نیست، ولی پاس میده به لیونل مسی میرینه. برناردو سیلوا یک تگ خار ماده. ریدم این برناردو سیلوا از ما ریده تر بود، خدا وکیلی. از ایور امیلیانو مارتینز بازی رو شروع میکنه، پاس میده اوتامندی پاس میده انزو فرناندز. دیپاول دیماریا تو پاس دیماریا میگیره، اسمشو نمیدونم. لیونل مسی پاس میده به انزو فرناندز. خولیان آلوارز توپو میکشه عقب، از همونجا شوت میکنه و توپ از زیر دستان دروازه‌بان رد میشه و توپ بیرون هدایت میشه. حالا از این بعد لیونل مسی سیلوا پاس میده به نونو مندز، پاس میده به رافالیو، توپ ازش میگیرن. مولینو آوانتاژ میده، آوانتاژ تموم میشه، پاس میده به رافالیو توپو میگیره. انزو فرناندز. کریستیانو رومرو بازی رو انتقال میکنه به چپ زمین، بعد کریستیانو رونالدو توپو میگیره، هیچ نمیتونه بکنه توی بازی. خود انزو فرناندز. دیماریا لیونل مسی پاس میده به دیماریا، پاسش قطع میشه اونجا. خود دیپال دنبال جو کانسلو میره، دنبال توپ. جو کانسلویی که باعث باخته تیم بارسا شده تو بیشتر بازی ها. زنم خوب بازی نمیکنه، حالا نمیدونم. مثلا خود رافالیو میخواد از اونجا شوتشو بزنه،
موفقیت‌آمیز نیست. امیلیان مارتینز. خب قشنگ ریدم، گلم خوردم. رافالیا و یک دن آردو زد. خدا وکیلی یک گل مشتی هم رفت. حالا خولیان آلوارز پاس میده به نمیدونم کی بود اینجا. انزو فرناندز توپو لو میده، توپ میرسه به برناردو سیلوا. اوتامندی توپو قطع میکنه، ازش میگیره. پاس میرسه به دیماریا. دیماریا پاسش نمیرسه به سر کی اینجا؟ آلوارز بود یا مسی بود. خب نیمه اول به اتمام میرسه. پرتغال 1 آرژانتین 0. حالا با نام و یاد خدا نیمه دوم را شروع میکنیم. کریستیانو رونالدو بازی رو شروع میکنه. زیبر روبن دیاز پاس میده به نونو مندز. نونو مندز پاس میده به روبن دیاز. حالا برونو فرناندز توپ دستشه، توپو قطع میکنن ازش. کریستیانو رونالدو توپ ازش میگیرن. اوتامندی میرسه به توپ، پاس میده به دیپاول. لیونل مسی خلاصه که توپ رسید به دروازه‌بان دیگه. جو کانسلو تکل خیلی بده. لیونل مسی توپم نمیتونه بگیره این مسی. حالا از این جایی بازیکن توپو گرفته، پاس بدی میرسه، پاسش نمیرسه. جو کانسلو از یا برناردو سیلوا. جو کانسلو پاس میرسه به کریستیانو رونالدو، پاس میفرسته به برونو فرناندز، نمیرسه. از یا نمیدونم اسمش چی بود، نیدم، زود رد شد. خولیان آلوارز توپو لو اومده. زیبر توپ میرسه به برونو فرناندز. برناردو سیلوا آوانتاژ اعلام میکنه. برونو فرناندز میخواد حرکت تکنیکی، پاس تکنیکی میخواد بده، نمیتونه. اینجا بازیکن آرژانتین پاس میخواد بده به خولیان آلوارز، نمیرسه. اینجا اشتباه کوچیک از بازیکن پرتغال که دوباره توپ دست همونم. برناردو سیلوا پاس میده برونو فرناندز. جو کانسلو توپ ازش میگیرن. خولیان آلوارز. لیونل مسی توپو نمیذاره دست لیونل مسی بیفته. آخه واقعا هم ترس داره توپ دست مسی بیفته واسه تیم حریفش. آخه نابغه آرژانتینی به اصطلاح. دوست ندارم بازی رو 1-0 باخت بدم، ولی خب از اونورم رونالدو تیم حریفه، باختش هم شیرینه. لذی برم مسی مره، بردش هم شیرینه. خلاصه همه چی شیرینه، همه جاش. ویتینیا پاس میده روبن دیاز. چند تا تعویض هم شد که اصلا نیدون کیا بودن. جون تو دیگو کیه پسره. لیونل مسی تو بازش میگیره. خولیان آلوارز تو میکشه یکم عقب، پاس نمیرسه به دیپاول. انزو فرناندز پاس میده دیپاول. موقعیت خوبیه اینجا. دیماریا خراب که نمیکنه، پاس بهش نرسید. انزو فرناندز توپگیری عالی که دوباره باز لو مده، دمش هم گرم. انزو فرناندز توپ پاش میخوره، توپ مره بیرون. جون تو. دیماریا. نونو مندز توپ پاس میده وجود دیپاول. نونو مندز دیپاول پاس میده دیماریا. خود پاس بده لیونل مسی، پاسش نمیرسه. بعد از این به ویتینیا پاس بده. من تیمون رفت دیگه. 1-0 باختم به آرژانتین. بازی خوبی بود، حال داد. همیشه خوب بود، عالی. خب بچه مرسی که ویدیو رو نگاه کردین، دمتان گرم. یه ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید. همون دنبال کردن فرق نداره. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.